جوی آب. بینگر کی جوی آب چیمستانم می رود. بینگر کی جوی آب چیمستانم می رود. مانندی کهکشان بگیری بانی مرغزار. در خوابی ناز بود بگه واره سحاب. وا کرد چشمی شوق به آغوشی کوهسار. از سنگریز نغمه کشاید خیرامی او. سیمای او چو آینه بیرنگ و بیغبار. زی بحری بیکرانه چیمستانم می رود. در خود یگانه از همه بیگانه می رود. در خود یگانه از همه بیگانه می رود. در راهی او بهار پری خانه آفرید. نرگس دمید و لاله دمید و سمن دمید. گل عشوه داد و گفت یکی پیشی ما بیست. خندید غنچه و سری دامانی او کشید. ناآشنای جلوه فروشانی سبز پوش. صحرا بوری دو سینه کوه کمر درید. زی بحری بیکرانه چیمستانم می رود. در خود یگانه از همه بیگانه می رود. در خود یگانه از همه بیگانه می رود.
دشت و مرغ و کوهستان و باغ و راغ، صد جوی دشت و مرغ و کوهستان و باغ و راغ، صد جوی و دشت و مرغ و کوهستان و باغ و راغ، گفتند ای بسیطی زمین با تو سازگار، ما را کی را از تو نکابی نبردیم، از دست بردی رگی بیا با نگاه دار، وا کرده سینه را به هواهای شرق و غرب، در برگیریفته هم سفرانی زبون و زار، زی بحری بیکرانه چی مستانه می رود، با 100,000 گوهر یک دانه می رود، زی بحری بیکرانه چی مستانه می رود، با 100,000 گوهر یک دانه می رود. دریای پرخروش زی بند و شکن گذشت، از تنگنای وادی و کوه و دمن گذشت، یکسان چو سیل کردنش با فراز را، از کاخ شاه و باره و کیشت و چمن گذشت، بتاب و تند و تیز و جیگر سوز و بیقرار، در هر زمان به تازه رسید از کهن گذشت، در هر زمان به تازه رسید از کهن گذشت، از کهن گذشت، زی بحری بیکرانه چی مستانه می رود، در خود یگانه از همه بیگانه می رود، زی بحری بیکرانه چی مستانه می رود، در خود یگانه از همه بیگانه می رود.
خود یگانه از همه بیگانه می رود می رود می رود